من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتجلي لعباده من أفق الألباب، المجلي عن مراده بمنطق السنة والكتاب، الذي نزه أولياءه عن دار الغرور وسمى بهم إلى أنوار السرور. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعن الدائم على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. به مرور ایام و گذشت زمان، همان گونه که فرمود روزگاری فرا خواهد رسید که دین مانند زغال گداخته در دست انسان خواهد بود. مردم از اخلاقیات و معارفی که اهل بیت روحی لهم الفدا برای ما به یادگار گذاشته‌اند فاصله می‌گیرند. مظاهری که مطابق با شرع مقدس نیست و شرع مقدس نسبت به آنها بغض دارد. یکی از راه‌هایی که انسان رو میتواند از این انحراف در امان نگاه دارد تقواست. قرآن کریم در مواطن مختلف از تقوا سخن گفته است. بهترین عنایتی که خداوند متعال میتواند به انسان عنایت کند آگاهی پیدا کردن نسبت به اعمال خوب و بد است. اگر خدا این عنایت رو به انسان کرد، انسان هیچگاه منحرف نمی شود. در عمل خود دقت می کند، کاری را انجام دهد که رضای خداوند متعال در آن است و امام معصوم و غائب رو ناظر بر عملش می داند. لذا سعی می کند کاری کند که امام زمانش از او راضی باشد. اگر خداوند متعال به انسان آگاهی داد به واسطه تقوا پیشه کردن و امام زمان از انسان راضی شد، یعنی خوشبختی و جاودانگی انسان و خرید بهشت بعد از پایان این دنیای فانی است. ما یک سفر در پیش داریم. سفر راه‌هایی رو جلو راه ما قرار داده اند که این سفر نیاز دارد این راه رو ما طی کنیم. راه ناهموار است، تاریک است، چاله دارد، دره دارد، ترس دارد. همه اینا با تقوا حل میشه. لذا فرمود تزودوا فإن خیر الزاد التقوا. برای خودتون کوله پشتیتون رو پر کنید، زاد برای خودتون حمل کنید. بهترین چیز که میتواند شما رو در دنیا و آخرت خوشبخت کند تقواست. و فرمود اتقوا الله حق تقاته.
یعنی تقوایی رو پیشه کنید که عالی ترین مرتبه تقواست، بالاترین مرتبه تقواست. سوال این است که مراد از تقوای در قرآن چه می باشد؟ یکی از معانی که برای تقوا از قرآن کریم استفاده می شود خوف و خشیت است. یعنی انسان آنگونه زندگی کند که از خداوند متعال که دستوراتی را به ما داده است کاملا و تماما اطاعت کند و کاری کند که خود را از گناه دور کند. به تعبیر دیگر از خدا بترسد که از وظیفه شرعی خود تعدی کند. ابو حمزه سمالی نقل می کند از نزد امام سجاد نشسته بودم، داستانی رو امام سجاد برا من نقل کرد که درس و عبرت بود برای من، چون انسانها همیشه در معرض گناهند. نه من نه شما نمیتوانیم ادعا کنیم معصومیم، گناه نداریم. همه ما آلوده ایم. چرا؟ به دلیل این است که 24 ساعت چه در حالی که بیدار هستیم چه در حالی که خواب هستیم دشمن ما 24 ساعت آگاه و آماده است که ما را از مسیر درست خارج کند و قسم خورده است. ابی حمزه سمالی نقل می کند خدمت امام سجاد بودم، داستانی رو برای من نقل کرد، عبرت بود، درس بود. فرمود ابی حمزه کاروانی با کشتی حرکت می کرد، این امام معصوم است. برای اینکه بندگان خدا از این تعالیم و مطالب اهل بیت استفاده کنند اونها رو یادآوری می کنند. عده‌ای از مردم سوار کشتی بودند. کشتی به دریای متلاطم برخورد کرد، کشتی واژگون شد. زنی از این جمعیت به واسطه تکه‌ای از این کشتی خود رو نجات داد. به منطقه‌ای رسید که راهزن بودند، افراد منحرف بودند. نگاهشان که به زن افتاد فکر شیطانی کردند. آن زن بدنش می‌لرزید. سوال ازش کردم چرا بدنت می‌لرزد؟ گفت مگر نمی‌بینی که ما در محضر خداییم؟ مگر نمی‌بینی که خداوند متعال ما رو می‌بیند؟ چگونه شما نیت گناه کردی؟ آن کسی که فکر خلاف به ذهنش آمد گفت ای زن، من اولاترم از تو که از خدا بترسم. خدایا از من درگذر، توبه می کنم. امام سجاد نقل می کند این آقا حرکت می کرد به منطقه‌ای برود. این شخص منحرف، شخصی که سجایای نادرست اخلاقی داشت و توبه کرد، لحظه‌ای متوجه شد، همسفر شد با یه عابدی، هوا گرم بود. عابد بهش گفت فلانی دعا کن خدا عنایت کند ابری رو بر ما قرار دهد تا ما از این گرما در امان باشیم. گفت من آدم کثیف، من آدم بی آبرو، منی که تا دیروز گناه می کردم، من دعا می کنم، من اهل دعا نیستم، من آبرویی در خونه خدا ندارم. عابده گفت من دعا می کنم تو آمین بگو. دعا کرد خدایا گرما شدید است، ما زیر این گرما تحمل نمی کنیم، برای ما
ابری رو قرار بده که از گرما در امان باشیم. خداوند متعال دعاشون رو بس مستجاب کرد. ادعونی استجب لکم. این کلام خداست، این کلام خداوند متعال است. بخواهید از من اجابت میکنم. چرا بعضیای ما دعا میکنیم خدا به تعبیر خود ما دعای ما را نمیپذیره؟ چرا این همه ناله میکنیم گرفتاریم؟ چون اون نیتی که ما داریم، اون اخلاصی که در بردن دستها باید برد بالا از خدا خواست، این دستا میلرزه. ابتدا همه درها رو میزنیم، وقتی ناامید شدیم تازه یادمون میفتیم خدا داریم. لذا انسان اگر تقوا داشته باشد و از خدا بخواهد، خداوند متعال فرموده است ادعونی استجب لکم. این عابد و این آقای توبه کننده به یه دوراهی رسیدن. عابد گفت که من از این راه میروم، گناهکار توبهکار گفت من از این طرف میروم. جدا که شدن، ابر اومد بالای سر گناهکار. عابده برگشت، بهش گفت تو چه کار کردی که خدا این منزلت رو بهت داد؟ گفت من آدم گناهکاریم، من آدمیم که در خونه خدا آبرو نداشتم، اما قضیه اون زن منو متحول کرد، مرا آگاه کرد. غفر لک ما مضا حیث دخلک الخوف. خدا تمام گناهانت رو بخشید. میدونی چرا؟ عابده داره به گناهکار میگه به خاطر اینکه از خدا ترسیدی، قیامت رو جلو چشت آوردی، عذاب الهی رو جلو چشت آوردی. فانظر کیف تکون فی ما تستقبل. اما باید ببینی چجوری این نورانیت رو نگه میداری، چجوری این عنایتی که خدا به خاطر خوف از خدا به تو داده است چجوری میخوای نگهش داری؟ ما بعضیامون تکان میخوریم، ابتدای کار خوب حرکت میکنیم، خسته میشیم و اون القای شیطان ما رو خسته میکنه. و خوشا به حال آنان که همیشه یاد خدا هستند و از خدا میترسند. دومین معنایی که در قرآن کریم برای تقوا ذکر کردند اطاعت و عبادت است. من وقتی داشتم یادداشت میکردم نمونه‌هایی از بهترین یاران ائمه در مورد عبادتشون و اطاعتشون تردید کردم. گفتم نکنی این قضایا رو بگم آقایون دل سرد بشن. نه، من قضیه رو میگم اما از این قضایا نتیجه میگیرم، یعنی تطبیق میکنم به حالتی که ما الان داریم. نقل میکند جناب ابوالفضل محمد ابن شازدان، نقل میکند من در عراق در حال حرکت بودم، دیدم 2 نفر دارن با هم صحبت میکنن. همراه پدرم بودم، دیدم 2 نفر دارن با هم صحبت میکنن. اولی به دوم میگه فلانی چرا اینقدر عبادت میکنی؟ چرا اینقدر راز و نیاز میکنی؟ چرا اینقدر سجده میکنی؟ مگه تو زن نداری؟ مگه تو بچه نداری؟ مگه تو کار نداری؟ گفت نمیترسی که خدا این چشمات رو نورش رو از بین ببرد و کور بشی؟ گفت به من این حرف رو میزنی؟ برو ببین این یار با وفای امام صادق که در طبقات ائمه جزو اصحاب
امام موسی بن جعفر و امام رضا ذکر شده است. محمد ابن ابی عمر، این محمد ابن ابی عمر بعد از نماز صبح سرش رو به سجده میگذاشت تا نماز ظهر. الهی العفو، شکرا لله، برو اونو ببین. محمد میگه با پدرم رفتیم دیدن محمد ابن ابی عمر، داشت عبادت میکرد. صبر کردیم عبادتش که تمام شد، پدرم ازش پرسید که محمد ابن ابی عمر، این چه عبادتیه که تو انجام میدهی؟ آنقدر خضوع و خشوع در مقابل خداوند متعال بر همه واجب است، اما خیلی سجدت رو طول دادی. به من گفت فضل ابن شازان، تو اگر جمیل ابن دراج رو میدیدی چه میکردی؟ فرمود اگر عبادت جمیل ابن دراج رو میدیدی چه میکردی؟ اتفاقا من و پدرم رفتیم دیدن جمیل ابن دراج. پدرم بهش گفت جمیل، عبادت تو عبادتی است که قابل تحمل و طاقت بر کسی نیست. این چه سجده ایست، چه ناله ایست؟ فرمود به من فضل ابن شازان، تو اگر عبادت معروف ابن خربوز رو میدیدی چه میکردی؟ اینو اینگونه تقوا داشتن، اینگونه خاضع در مقابل خدا بودن. حسن ابن علی ابن فضال از اصحاب امام عسکری و امام حادیث می آمد بیابان سجده می کرد. نقل می کنن اصحاب رجال، میگن این وقتی که سجده می کرد اونقدر سجدش طولانی می شد که این پرنده ها و حیوان هایی که در بیابان از انسان خوف داشتن فکر میکردن این یک تیکه‌ای از پارچه بر روی زمین است، بر بدن او می نشستن. و همچنین در احوالات علی ابن مهزیار، آن مردی که امام زمان این توفیق رو بهش داد که با او دیدار کند و امام زمان از او از شیعیانش سوال کند، داره سجده می کرد و در سجده 1000 نفر رو دعا می کرد و آنگاه از سجده سر بر می داشت. خب این برای من شما که ممکن نیست، این نمونه هاییست که در تاریخ بودن. اینا ساخته مذهب اهل بیت بودن. اینا مربیشون الباقر و صادق است، مربیشون الرواست، مربیشون موسی بن جعفر است. اینا تربیت شده در این مدرسه. ببینید چگونه بودن. بعضی ها تعبیر کرده اند تقوا رو به عنوان عبادت و دیگران معنای سومی که از قرآن کریم به عنوان تقوا استفاده می شود پاک و منزه ساختن انسان است. انسان اگر خود رو پاک کرد و منزه کرد انسان متقی می شود. میگن اهل تقواست. یکی از الطافی که خداوند متعال به ما کرده است اینه که در توبه رو باز کرده و لطف دیگری که امم دیگر و ادیان دیگر از اون محرومند، باب وسیعی رو در غفران ذنوب بر ما باز کرده که هیچ دینی، هیچ آیینی، هیچ گروهی، هیچ طبقه‌ای از این نعمت برخوردار نبودن و اون نعمت وجود اهل بیت که علاوه بر این که شفیعن، باب اونها باب رحمته، باب اونها باب غفران ذنوبه. من نمیخوام وارد این بحث بشم
اما نمونه براتون ذکر میکنم. وقتی ما تقوا رو به عنوان پاک و منزه کردن خود معنا میکنیم، به این معناست. فضیل ابن یسار میگه خدمت امام صادق آمدم. امام صادق از من سوال کرد یاد از ما میکنید؟ میشید از ما ذکر بگید؟ یاد وقایعی که بر ما گذشت و میگذرد یادآوری میکنید؟ امر ما رو در مجالسی عرضه میکنید؟ گفتم بله آقا جان، ما مجلسی که می‌نشینیم یاد شما میکنیم. جمله امام صادق رو ببینید، فرمود خدا رحمت کند کسی که ما رو یاد کنه. تمام شد. بعد گفت فضل یک جمله‌ای بهت بگم، هر کس ما رو در مجلسی یاد کند و ذکری از ما به میان بیاورد و مصائبی که بر جدم و بر ما گذشت یادآوری کند، خداوند متعال تمام گناهانش رو میبخشد. این امتیاز برای ماست، برای ما شیعیان. علاوه بر این که باب توبه وسیع است و خداوند متعال این تفضل رو در حق ما کرده است. عمری گناه کردم، عمری از در خانه خدا دور بودم، اما تواناییم از بین رفته، دیگه قدرت جوانی رو ندارم، اون شوری که داشتم وجود ندارم، منتظرم مرا در حفره‌ای قرار دهند و خاک روی من بریزن. اون لحظه انسان تکون میخوره، تو اونجا من چی جواب بدم؟ چه چیزی رو به زبان بیاورم که بتوانم خودم رو از اون حفره نجات دهم؟ فرمود تقوا پیشه کن، خود رو منزه کن، پاک کن. آقا گناه کردی، خدایا غلط کردم. چقدر افراد تو تاریخ بودن، چقدر افراد جلو ائمه ایستادن، بعد متنبه شدن. حر ابن یزید ریاحی راه رو بر سید الشهدا بست، واقعه قف به واسطه بستن راه واقع شد. گفت بذار برگردم، گفت نمیشه. بعد آمد جلو سید الشهدا، گفت از من میگذری؟ گفت خدا بگذرد از راه رو بر فرزند رسول خدا بسته است، اما ازش میگذرد. و لذا فرمود قبل از اینکه فرصت رو از دست دهید فاغتنموا الفرص فانها تمر مر السحاب. آقایون نگاه به ابر کنید، عبرت بگیرید. این ابری که دیروز بالای خونت بود الان نیست. این ابری که جلو ماه رو و خورشید رو گرفته بود این نیست، الان وجود ندارد. عمر انسان این گونه است. از این بزرگان مجلس سوال کنید چگونه عمر شما گذشت؟ بر پایش میزند و آه میکشد، چون عمر تمام شده است. زاد و راحله را چگونه آماده کنم که فردای قیامت روسفید باشم؟ فرمود فتزودوا، برای خودتون توشه بردارید، تقوا پیشه کنید. چه تلاشی کنم؟ آقا اینقدر راه حسنات است، فاستبقوا الخیرات، اینقدر خیر وجود داره. من دیروز توی مجلسی اشاره کردم، گفتم همین فرزندت رو دستش رو گرفتی آوردی توی مجلس، این خیره، این معنای خیره. و کارهای دیگر، حضور شما استباق الی خیر است در این مجلس که از فضائل اهل بیت ذکر شود، من گوش کنم و متنبه بشم. چگونه گناه نکنیم؟ امروز تصمیم گرفتم خدایا خود رو منزه کنم. اولین قدم این است عزیز من، مجالس معصیت شرکت نکن. وقتی 5 تا از رفیقات جمع میشن و میدانی در اون مجلس
سخنی از کسی گفته خواهد شد، مجلس رو ترک کن، نرو، عذر بیار. خدا یه نورانیتی بهت میده. دوم، انسان اگر خود رو مشغول نکند، شیطان فرصت پیدا میکند و خود رو با اشکال مختلف حاضر میکند تا شخصی که مشغول نیست او رو گول بزنه. کمترین اشتغال مطالعه کتابه، کمترین اشتغال گوش دادن به منبر است، کمترین اشتغال نشستن پیش یک دوست مؤمن متدین اهل خدا که وقتی باش سخن میگی یاد خدا بیفته. من صبح توی مجلسی ذکر کردم، گفتم آقا این تبریز شما، این چهره‌های نورانی، این چهره‌های ملکوتی انسان میساخته. مرحوم والدم میگفت این صورت‌های نورانی که در تبریز بود از این بزرگان علما، مرا که بچه یک خاربار فروش بودم، مرا به طالب یکیشون. خداوند متعال به انسان نورانیت میده به واسطه تقوا و فرمود اگر بدی رو دیدی عبرت بگیر. وقتی دوستت در برخوردش، در کردارش، در گفتارش راهی رو انتخاب کرده که خودت وقتی مشاهده میکنی ناراحت میشی، خودت انجام نده، خودت رو منزه کن از اون خصلت. چرا ما برخوردهای ناشایسته رو در جامعه میبینیم اما عبرت نمیگیریم؟ چرا در مسائل اخلاقی تحول ایجاد نمی کنیم؟ چرا خودمون رو تا فرصت هست نمیسازیم؟ فرمود برید سرگذشت بزرگان، کسایی که بصمه‌ای روی زمین گذاشتند، آثارشون آثار افتخار تشیع است که این تبریز شما از مصادیق بارز افتخار است که هر جا قدم میگذاری میبینی یکی از مفاخر تاریخی از این سرزمین است، از این شهر است. فرمود برید عبرت بگیرید، مطالعه کنید. و آخرین مطلب که مطالب رو جمع کنم، وقتتون رو گرفتم، فرمود آقایون دیروز دوستت کنار تو بود، امروز دوستت نیست، عبرت بگیر. همون دوستی که کنار تو بود دیروز میخندید، میگفت، سخن رد و بدل میکردید، امروز زیر خاک است. اول چشمهاش از هدف افتاده چون قدرت رو، بدن رو هنگام مرگ به تدریج نگاه داشتن و عذر رو از دست میده. بعد فرمود که بدن تکه تکه میشه، بعد داخل بدن کرم ایجاد میشه، بعدم انسان یواش یواش از بین میرود. عبرت بگیر. فرمود چه کنم؟ گفت هر شب جمعه برو قبرستان، برو اونجا قبرها رو بگیر، عبرت بگیر. من خودم با چشم خودم یکی از بزرگان رو دیدم در مقبره حرکت میکرد، با قبرها سخن میگفت فلانی یادته با هم بودیم، کنار هم بودیم، روزهای خوش رو گذروندیم، خدا رحمت کند تو رو، یادم نمیره زیر قبه سید الشهدا مانند باران گریه میکردی. چیزی که میتواند انسان رو نجات دهد، انسان میفرماد باید خود رو منزه کند، خود رو خالص کند، فردا مقابل اهل بیت سرفراز باشد که اهل بیت دستش رو بگیرن و شفیع او باشد. یه صلوات بفرستید. اللهم صل علی محمد و آل محمد.
تشبیه تو چه خب باید تا مده آماده بشن انشاءالله آقای چاوشی. من یه چند لحظه هم ذکر مصیبت کنم. قال سلیم قلت یا سلمان هل دخلوا ولم یک استئذان. بمیرم راست است وارد خانه شدن، فاطمه زهرا چادر به سر نداشته. ای و عزت الجباری لیس علی الزهراء من خماری. آره به خدا به خانه هجوم بردن، ساتر بر سر فاطمه زهرا نبوده. لاغت وراء البابی، چه کرد فاطمه زهرا؟ به پشت در پناه برد. برای چه پشت در پناه برده؟ خود رو از نامحرمان میخواست حفظ کند، لکن متوجه شد فاطمه زهرا پشت در قرار گرفته. امام زمان معذرت میخوام، آنگونه به در لگد زد